چطورید بچه‌ها؟ امیدوارم که حال همگیتون خوب باشه. امروز اومدیم با یه آنباکسینگ خیلی خفن، اصلا یه قولیه واسه خودش این کیس، و اینکه می‌خوایم بهتره کنیم دیگه. می‌خوایم این کیس خیلی خفن اول آنباکسینگ کنیم، بعدش هم بریم برای اسمبلش. اینا رو توی دوتا ویدیو براتون جداگونه میذارم که پیداش کنید. حالا چی داریم اینجا؟ اولش که شروع کنیم با گنده ترین قسمت قضیه، گیگابایت آروس، اگه اشتباه نگم آوروس، نمیدونم دقیقا تلفظشو نمیدونم چیه. جی فورس RTX 3070، مین بورد راگستریکس Z490، بعد راگستریکس LC 360 کولینگمونه. بعد اینجا چی داریم؟ رم ترایدنت زی داریم، نئوش هم هستش که RGBه. بعد اینجا هارد اکسترنالمون رو داریم، هارد SSD 970 ایوو پلاس. بعد یه دونم راگستریک 1000 وات داریم برای پاورمون، و اون یکی قولمون کورای 9 10900K هستش، سری 10 جنریشنشه دیگه. بریم بهتره کنیم دیگه. امیدوارم که لذت ببرید از این ویدیو، با من همراه باشید. حالا میریم برای راگستریکس 1000 وات خفن. این از این توش یه سری واقعا خیلی خفنه ایسوس، یعنی اصلا این پیچاشه. این هم یه سری بسته افتاد، بعد یه سری لوگو و این چیزا داره، بنده. میریم اصل داستان. اینم بیاریم بیرون، جعبه شو بذاریم کنار. خب این که طبیعتا سیماشه. بعد واقعا جعبه خیلی خفنی داره. این هم باز دوباره سیماشه، سیمای برق و این چیزاش. بریم بر خودش. این هم یه چیز خیلی خفن. این هم پشتش، و اینکه این از پاور. بریم برای رم و هارد اکسترنال. خب اینم از این. میریم برای رم. از این بر من قبلا این چسبشو دیگه باز کردم دیگه، چون چاقو خوشگل نداشتم مجبور شدم که خودشونو باز کنم، چسبشونو. واه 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 واه، از کجاش بردارم؟ من میترسم دست بزنم به این بچه. اینم رم. یه چیز کاملا وحشی. بریم برای هاردها قدیم چقدر بودیم و کنن چقدر شده. اینو سعی میکنیم که خیلی زیبا جادار، مطمئن کدومری بذاریمش حالا اینو. خب اینم از این دوتا. میریم برای بعدی. خب حالا میریم برای این قوله گنده. من نمیدونم فقط به خاطر یه سی پی یو انقدی ما باید همچین سیستمی رو برداریم برای خنک کردنش درست کنیم.
و بذاری میکروفون زیر کی. بعد برای یه چوسه آقا این جعبهش خیلی خوشگل باز میشه. این شکلی میذارم که اون بالم بگیرتش. نگاه کن جعبه رو. خب این روشه یه جعبه این شکلی. من اینو مجبورم این شکلی براتون بذارم که خب این فناشه. 3 تا فن داره. و این آچار ماچاره و چرت و پرتاشه که نمیتونم کلن همه رو باز کنم، درستم بریزه گم و گوشه. که اینم رادیاتور اصلیشه که کار اصلی ها برای این انجام میده. خفنیه پسر. و من عاشق این، حالا موقعی که اسمبل کنیم روشن کنیم عاشق این یک تیکه مانیتور روشن. چیز کاملا خفن. یه چیزی هم نداره. این هم از این هایی داریم میزنیم به این میکروفونه. جعبش خیلی خفن باز میشه. خب اوکی بریم برای بعدی. خب اومدیم سراغ این خوشگل خفن و اینکه یعنی مادر همه چیه دیگه، مادره. بریم برای باز کردن این لعنتی. اینو اول بذاریم کنار، لعنتی خفنو. زیرش یه سری چیزای دیگه هم داره. من عاشق این چیزای ایسوزم. این جاسویچیه. بعد نکن چقدر پلاکارد یعنی الان چی میگن بهش، مجله میگن چی میگن نمیدونم بهش چی میگن، کارت پستال میگن. یه سری چیزای خالی هم فرستاده بود من نگاه کردم، مثلا نکنم این توش خالیه هیچی نداره نمیدونم چرا. یه سری سیم و ساته هاشه و بعد اینا هم یه سری سیم و واقعا حالا فعلا نمیدونم اینا چی هم، ولی باید بریم موقع کار انجامشون بدیم ببینیم که موقع اسمبل به چه درده هم میخوره. یه ذره این حساسه و اینکه من خیلی با ترس و لرز باید باز کنم چون دستم نه بخورده خوشش. اینم مین بورد اصلیمونه. یه چیز کاملا خفن، جای سی پی یو، جای رم، جای هاردمون، مثلا یه چیز کاملا خفن از ایسوس لعنتی. واقعا ایسوس همیشه کارش خفن بوده. خب حالا میخوایم بریم سراغ اون آبی خوشگل که اون پشت داره بعد چشمک میزنه من، سی پی یو که انقدر است. همه چیه کامپیوتر دست اونه دیگه، واقعا مغز کامپیوتر معمولا بهش میگن. خب کورای 9 10900K فکر میکنم که تا جایی که من یادمه و سرچ میکردم الان آخرین سری سی پی یو های اینتل باشه و اینکه میخواد یه چیز خفن رو به ما ارائه بده. بعد واقعا طراحی این لعنتی رو نگاه کنید شما چقدر خفنه. خب بریم برای باز کردن. بعد من عاشق باز کردن این سی پی یو شدم چون که به خاطر اینکه من اینا رو همه رو اینترنت سفارش دادم قبلش یه دور باز کردم که نگاه کنم ببینم چی به چیه و اینا، به موقع خراب در نیومده بشه بر من. فعلا که تستش هم نکردیم ولی حداقل لحاظ ظاهری خراب نمیشه.
چقدر سریع باز شد. این شکلی باز میشه. بعد اینجا یک گیمبلی داره، گیمبلیشو این شکلی باز میکنی و اینکه یه کوچولو نمیدونم چی بهش میگم فلز، چی بگم. همه کار داستان این کامپیوتر ما رو میخواد این انجام بده در واقع. روش هم نوشته اینتل کورای 9 10900. حالا نمیدونم الان بتونه فوکس بکنه دوربین من یا نه. یه چیز خیلی خفن. خب اینم بذاریم کنار و بریم سراغ گرافیک کارت لعنتیمون که من موقعی که میخواستم اینو بخرم کارت گرافیک رو خیلی سرچ کردم که یه کارت گرافیک خوبی باشه بین سری 3000 چون بالاخره برندهای مختلف هست، بعد مدل‌های مختلف هست. مثلا ایسوس خودش 3-4 تا مدل داره، گیگابایت چند تا مدل داره. این جزو تاپ 5 وای سری 3000 بود و سری 3070 حالا این جزو فکر میکنم سوم یا چهارمی بود بین تمام برندهایی که موجوده توی بازار بین 3070. این لعنتی خفن خیلی ها رو عصبی کرده به خاطر اینکه الان نمیدونم چرا تخمش ملخ خورده چی شده این سری 3000 RTX اصلا نیست. من حالا نمیخواستم 3070 بخرم، من قصدم این بودش که 3080 بخرم ولی خب پیدا نکردم و اینکه اصلا قیمتاش اونایی هم که پیدا میکردم قیمتاش نجومی بود. یعنی مثلا اگه من 2 ماه پیش میخواستم 3080 بخرم شاید به قیمت همین 3070 که الان برای من در اومده در میومد، ولی الان قیمت 3080 به قیمت 3090 2 ماه پیشه و 3090 که اصلا دیگه نگم براتون. به خاطر همین دیگه مجبور شدیم که دیگه 3070 رو بهش بسنده بکنیم و 3070 بگیریم. چیزی ازش خیلی کم نداره، فقط حالا ویرمشه که اون 11 گیگ این 8 گیگه، ولی خب 3 گیگ هم خب کم چیزی نیست. میتونه خودش خیلی تاثیرگذار باشه واسه حالا کسایی که میخوان استریم بکنن روی یه دونه پی سی. ما که گرون خریدیم، حالا امیدوارم که ارزون تر بشه برای بقیه بچه‌ها. این از خود جعبشه، حالا یه بارم خود جعبشو بهتون نشون بدم. اینم پشتشه. بعد این در واقع گرافیک کارتی که من گرفتم تنها گرافیک کارتیه که حالا بهتون باز کردم الان بهتون نشون میدم. تنها گرافیکیه که بین فنهاش هیچ فاصله‌ای وجود نداره، چون که بقیه کارت گرافیک رو دقت بکنید سی پی یو هاشون کنار هم قرار داده شده، ولی این تنها گرافیک کارتیه که من توی بازار دیدم. فکر میکنم یه مدل دیگه هم باشه ولی یادم نیست اسمش چی بود. این یکی از مدلاییه که فنها در واقع توی هم دیگه قرار گرفته و باعث میشه که کاملا تمامی فضای کارت گرافیک خنک شه. این هم یه دیزاین خیلی خفن از گیگابایت. ببینیم این چی داره. خب این یه چیز خیلی خوشگله که میتونید بچسبید به کیستون برای آوروس. هنوز تلفظشو نتونستم خوب یاد بگیرم، آوروس فکر میکنم. میریم برای همچین قولی خودمون رو آماده کنیم. حالا بذاریمش اینجا ببینیم زیرش چی داره دیگه. خب چی نداره. انتظار داشتم بازم چیزای دیگه داشته باشه توش.
خیلی خفنه این کارت گرافیک. نفسم بند اومد واقعا. ببین همونجوری که بهتون گفتم، ببینید کارت گرافیک جوری فناش درست شده که بین کارت گرافیک هیچ فاصله‌ای وجود نداره و کارت گرافیک توی هم دیگه و این باعث میشه که کل فضای در واقع کارت گرافیک خنک کنه. آقا اینش یه دونه بکنیم با مایک، صدای مایک خیلی کرمم گرفته. چرا صداش بده؟ هولی شیت، چقدر خوشگل‌تر شد. یازی اینم از پشتشه، اینجوری باید بگیرمش. بعد اینم درگاهاشه در واقع. بعد یه چیز دیگه که خیلی منو درگیر کرد، LCD که اینجاش وجود داره. این دمای در واقع خود کارت گرافیکو بهتون میتونه روی کیستون هم نشون بده. اینجا هم که درگاهاش در واقع 3 تا دیسپلی پورت داره، 3 تا هم HDMI داره. یعنی قشنگ شما میتونید 6 تا سیستم رو قشنگ با این قشنگ چیز کنیش، راه بندازی. اینم از این. خب آقا این کیسمون خیلی گنده است. من الان خودم دیده نمیشم پشتش. من مجبورم که ببین کیسه که اومد رفتم گرفتم به یارو میگم آقا توش سیستمو چیدید؟ میگه نه بابا داخلش هیچی نداره. میگم پس چرا سنگینه؟ خیلی سنگینه، واقعا بزرگه. اینم فناشه، داخلش یه دونه فن پشتش داره. حالا توی ویدیوهای بعدی که میخوایم برای اسمبلش اینو انجام بدیم دیگه اونجا قشنگ کامل داخل و ویدیو این چیزا رو انجام میدیم و نشون میدیم بهتون همه چیو. دیگه یه کیس معمولیه دیگه. حالا بالاش هم چیز داره و اینو بیارم اینجا که بالاییه بگیره، دوربین بالاییمون بگیره اینو. اینجا هم یه سری دگمه و USB و اینا داره. بعد اینجا هم باز میشه در واقع جای فن و این چیزاست. بعد دیگه همین دیگه، چیز دیگه ای نداره که دیگه کیس دیگه. بعد حالا من اینم یه کرمم گرفتی که اینم باز کنم میکروفون رو بذارم که صداشو بگیره. این صداش قشنگه. خب جلوش خیلی خوشگله واقعا. اوه نیفتی، دستم بهش میزنی چیز میشه. اینم جلوشه. حالا این روشنش خوشگل میشه دیگه. الان فعلا زیاد خوشگلی نداره. خب آقا اینم از آنباکسینگ یه غول وحشی که میخوایم باش بتری کنیم واقعا. و اینکه امیدوارم که لذت برده باشید از این ویدیو. دیگه سعی کردیم که به بهترین نحو ممکن آنباکسینگ کنیم که شما هم ببینید این قطعات جدیدو. دیگه حالا میریم برای ویدیو بعدی تو پارت دومش. اگه بتونیم خیلی قشنگ و کامل توضیحات هم روش میدیم و اسمبل میکنیم. ولی اگه حالا مثلا یکم سخت، چون واقعا اسمبلش خیلی زمان بره، سعی خودمون رو میکنیم که بهترین توضیحات رو روش بدیم شما هم بتونید استفاده بکنید از این ویدیو. دیگه همین دیگه. فقط کانال یوتیوبمون رو حتما سابسکرایب کنید، این زنگوله رو بزنید، لایک بکنید اگه ویدیو رو خوشتون اومد، کامنت بذارید اگه مثلا سوالی چیزی داشتید کامنت بذارید، حتما جوابتون رو میدم. یوتیوب، اینستاگرام، تویچ، آپارات، این 3 تا رو 4 تا رو یادتون نره. کانال دیسکوردمون هم این پایین هست، اگه دوست داشتید تو سرور دیسکوردمون هم بیاید، اونجا خیلی راحت تر میتونیم با هم دیگه در ارتباط باشیم. همه اینا رو فالو داشته باشید که میتونید ویدیوهای منو اونجا ببینید و اینکه لذت ببرید یا استفاده بکنید از ویدیوهامو. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار. فعلا